آنتارمونا یا سکوت درون. امروز میخوایم راجع به این تکنیک بسیار ارزشمند صحبت بکنیم. هم آشنا بشیم با مراحلش، کارکردش و همین که یه تمرین ساده آنتارمونا هم بهتون میدم که تمرین کنید. من شادی مجتبی هستم، مربی یوگا و آماده باشید برای شنیدن و تمرین کردن. آنتارمونا از دو واژه آنتار و مونا تشکیل شده که آنتار در واقع از اینتر گرفته میشه به معنی درون. مونا به معنی سکوت هستش. پس آنتارمونا یعنی سکوت درون که حالا سکوت ذهن هم گفته میشه. چرا؟ چون دقیقا داره روی ذهن شما کار میکنه. یعنی یکی از بیشمار تمریناتی هستش که کمک میکنه ذهن شما به یک آرامشی برسه. حالا آنتارمونا در راجا یوگا که یوگای 8گانه هستش توی بخش 5 قرار گرفته. بخش 5 کدوم؟ پراتیاهارا که شامل 4 تمرین کلاسیک هستش. البته که در سالهای اخیر آقای نیرانجاناندا یه سری تمرینات رو اضافه کردن به اون تمرینات پراتیاهارا که این تمرینات وظیفهشون اینه که ذهن رو از اون محسوسات بیرونی کم کم آماده بکنن که به درون کشیده بشه. پس بنابراین آنتارمونا یکی از اون 4 تمرین اصلی هستش که کمک میکنه کم کم شما قطع حواس داشته باشید. حالا ببینیم کارکرد آنتارمونا چجوری هستش، چه فرایندی داره که باعث این قضیه میشه. ببینید ما ذهنمون یک فرایند پیچیده‌ای داره که یه بخشای عمده‌ایش هم هنوز کشف نشده، ولی اینو ما میدونیم که ماهیتش مثل باده و فراره و خیلی بازیگوشه. مثل یه کودکی میمونه که همش دوست داره که به یه چیزی معطوف باشه و زودم مثل یه بچه حوصله‌اش سر میره. خب حالا که ماهیت ذهن رو یکم باهاش آشنا شدیم، توی این تکنیک آنتارمونا مطابق با همین ماهیت ذهن میایم یه سری چیزها رو براش فراهم میکنیم که کمک کنیم که کم کم به درون و سکوت نزدیک بشه ذهن. خب اون چیزایی که ذهن رو خیلی معطوف خودشون میکنن همون حواس 5گانه ما هستن. به هر حال اینها ابزاری هستن که به ما داده شدن دیگه. یعنی ما که تو این بدن هستیم نیاز داریم که از طریق اون حواس 5گانه با فضای اطرافمون و جهان پیرامونمون بتونیم ارتباط برقرار کنیم. پس بنابراین این ابزار رو در هر صورت ما لازم داریم، ولی دقیقاً همین ابزار هستند که در عین اینکه مفیدن و ارتباط ما رو با جهان پیرامونمون برقرار میکنن، اما باعث تشتت ذهن ما هم میشن. یعنی باعث میشن که ذهن ما مدام پرش داشته باشه، حالا از گذشته به آینده، از خاطره‌ای که حالا از طریق اون حواس 5گانه معطوف بهش میشه یا هر چیز دیگه. حالا چیکار بکنیم که بتونیم ذهن رو از این همه پرش و آشفتگی به آرامش نزدیک بکنیم؟ از طریق این تکنیک آنتارمونا میایم چیکار میکنیم؟ توی مرحله اولش که ساده ترین مرحله هستش و حتی در وضعیت خوابیده هم میشه انجامش بدیم چون هنوز به مرحله افکار نرسیدیم. اینجا چیکار میکنیم؟ دقیقاً همون خوراکی که ذهن دوست داره از طریق همون حواس 5گانه بهش تقدیم میکنیم. مثلا توجه شخص رو به صداهای دور، صداهای نزدیک معطوف میکنیم و یادآوری میکنیم که مشاهده‌گر باش. یعنی چی؟ یعنی که دنبال این نباش که مثلا تفسیر تو از این صدا چیه. آیا این صدا رو دوست داری؟ صدای دور یا اون صدای نزدیک؟ آیا برات خوشاینده یا ناخوشاینده؟ نه، فقط میخوایم صدا رو به عنوان صدا، یعنی اون چیزی که یک ماهیت صوتی داره، سعی کنیم که بشنویم. و دقت کنید که اصلاً ما در تکنیک آنتارمونا تمرکز نداریم. یعنی کلا توی تکنیک های پراتیاهارا که گفتم یکیش آنتارمونا هستش، برخلاف اینکه خیلی ها به اشتباه فکر میکنن که این تکنیک ها درش تمرکز اتفاق میفته، اصلا اینطور نیست. چون اصلا ما ماهیت ذهنمون اینه که نمیتونه متمرکز باشه، درسته؟ خب ما هم همین کار رو باهاش میکنیم. صداها رو مدام توجه رو میدیم به اون صدا، از صدایی به صدای دیگه، پس مدام پرش داره اتفاق میفته. دوباره صداهای نزدیکتر، اینکه چند صدا هستش، روی یک صدا توقف نمی کنیم، پس ما اصلا تمرکز نداریم. خب پرش داریم.
و فقط شنونده هستیم. در مورد چیزهای دیگه هم همینطوره. مثلا به بوها توجه میکنیم، مثلا به مزه ها توجه میکنیم که مربوط به حس چشایی هستش، یا مثلا لامسه که اون هم یک حس خیلی مهم هستش، به اون هم توجه میکنیم. و اینکه اون حس پوست ما در بخش‌های مختلف به چه شکله، چه تفاوتی داره، یا مثلا در مورد بوها هم به همین ترتیب، یا در مورد مزه ها و به همین ترتیب. حالا بحث بینایی، البته چون اینجا چشم ها توی این تکنیک بسته هست، قاعدتا به اون پرداخته نمیشه دیگه، و حداقل اینکه در مراحل ابتدایی روی بینایی تمرکزی نداریم و توجهی نداریم. بنابراین آنتارمونا مراقبه یا مثلا مدیتیشن نیستش، در نظر داشته باشید. یه تکنیک ذهنیه که توی مرحله 5 از اون یوگای 8گانه قرار میگیره. مثل یه پلیه که کم کم شما رو هدایت میکنه به درون. خب حالا میخوایم بریم سراغ این که مراحلش به چه شکل هستش دیگه، که گفتم تو مرحله اول که تو وضعیت خوابیده هم انجام میشه، هنوز سراغ افکار نرفتیم و اینجا برون ریزی خاصی هم اتفاق نمیفته. بنابراین یه فرد مبتدی هم میتونه این مرحله اول رو انجام بده. ولی کم کم که دیگه به مراحل بالاتر میرسیم، دیگه اینجا به افکار هم توجه میکنیم. یعنی کم کم دیگه میایم فضای چیداکاش یا فضای ذهنمون، یعنی اون صفحه نمایش ذهن که اصطلاحاً بهش میگن چیداکاش، که حالا محدوده فیزیکی بخوام بهتون بگم، اون لوب فرونتال هستش در قسمت پیشانی، انگار که مثلا پرده سینما هستش که اون افکار رو توی این فضا انگار که شما مشاهده میکنید وقتی چشمتون بسته هست. پس مرحله دوم به بعد دیگه شما در حال مشاهده افکار هم هستید. حالا چه افکاری؟ افکاری که در واقع همه ما به خاطر اینکه یه آدم زنده هستیم داریم دیگه، فکر از گذشته، از آینده، از هر چیزی که میتونه یه ذهنیت رو در شما ایجاد کنه، یه فکری رو ایجاد بکنه. دقیقا مثل اینه که یه دری باز میشه، از یه سمت افکار وارد میشن، از سمت دیگه خارج میشن و شما فقط ناظر هستید. یعنی شما اصلا واکنشی نشون نمیدید، فقط مشاهده‌گر هستید. حالا تو مراحل بعدی اتفاقی که میفته همینجور که هی پیش میره، دیگه شما حالا میتونید که از بین این افکاری که در حال مشاهدهشون هستید یکی رو انتخاب کنید. مثل اینکه مثلا از بین یه سری پوشه‌ای که بایگانی شده دست میبرید و یکی رو که انگار بیشتر داره به شما علامت میده یا انگار براتون انگار که شاخص‌تر هستش، اونو میتونید انتخابش بکنید و بعد اون رو مشاهده بکنید. حالا همینطور که مراحلش پیش میره دیگه شما این قدرت رو کم کم پیدا میکنید که حالا اون فکر رو ببرید لای اون افکار دیگه و اصلا انگار حذفش کنید. این حذف اون فکر خیلی سخته و با برونریزی خیلی زیادی همراه هستش. برای همینه که ما معمولا، یعنی همیشه، حداقل خود من قائل هستم که تا همون لول 2، تا همون حدود تو کلاس عمومی آموزش داده میشه، به خاطر اینکه بسیار برونریزی داره برای شخصی مناسبه که تو شرایط خاصی زندگی میکنه، یعنی دور هست از این همه استرسی که یه آدمی که توی این دنیای جدید داره زندگی میکنه و تعاملات اجتماعی زیادی داره، استرس های زیادی بهش وارد میشه، در واقع از اونها دور هستش. خب پس بنابراین من توصیه میکنم که تا همین لول 2 ماکسیموم 3 رو به عنوان یه شخصی که میخواید تمرین بکنید انجام بدید و اینکه فرصت بدید به خودتون. یعنی اینکه اینجوری نباشه که مثلا امروز لول 1 رو کار میکنید بعد فردا میرید سراغ لول 2. نه، شما مدت‌ها باید لول 1 رو کار بکنید. مثلا ما تو کلاس مراقبه یوگا ندرای مبتدیمون فقط لول 1 آنتارمونا رو کار میکنیم و توی کلاس نیمه پیشرفته بین 2 و 3 دیگه ماکسیموم هستش، فراتر از اون نمیریم جلو، به خاطر اینکه واقعا برونریزی‌های وحشتناکی میتونه داشته باشه که نتونید اصلا مدیریتش بکنید. بنابراین دنبال هر تکنیکی و هر سطحی نباشید. آنچه که در واقع به شما کمک میکنه به عنوان یه آدمی که تعامل اجتماعی و استرس های محیطی خودتون رو دارید ولی میخواین که یه سطح مناسبی رو هم در زندگی به لحاظ روحی روانی تجربه بکنید، نه اینکه بعداً بیشتر دچار مشکلات روحی روانی بشید. و خب این تکنیک دیگه در مراحل بسیار بالای خودش به سکوت کامل
منجر میشه، همون مونایی که توی اسمش هستش که به هر حال ما اینجا اصلا مد نظرمون نیستش. ما همین لول های پایین ترش رو کار میکنیم و بهره مند میشیم. خب حالا اینکه چرا از لول 2 به بعد حتما باید در وضعیت نشسته انجام بشه و نخوابیده، به خاطر همون بحث افکار هستش. چون وقتی که شما مشاهدهگر افکار در این قسمت فرونتال هستید، اگر که خوابیده باشید ایجاد سردرد میکنه. پس این خیلی مهمه که حتما شخص حالت ورتیکال داشته باشه قسمت بالا تنش و ستون فقرات کاملا صاف و کشیده باشه که دچار سردرد نشه. یعنی حتی اگه بالش هم بذارید توصیه نمیشه که لول 2 به بعدش در وضعیت خوابیده انجام بشه. خب این توضیحات رو لازم میدونستم که راجع به این تکنیک بسیار ارزشمند بگم خدمتتون و اینکه باز بیشتر بگم که اصلا چه فایده ها و دستاوردهایی داره برای ما آنتارمونا. خیلی کمک میکنه که همونطور که گفتم ذهن ما اون خوراک هایی که میخوایم رو بهش بدیم و بعد چون حوصلش سر میره، ماهیت ذهن اینجوریه دیگه، مثل اون بچه‌ایه که چیز تکراری دوست نداره و میخواد فرار کنه. دقیقاً از اون عوامل محیطی فرار میکنه و بعد کم کم به درون کشیده میشه. و حالا تو بحث مشاهده افکار هم در واقع کمک میکنیم که مشاهده گر باشیم، یعنی واکنشی نباشیم، کم کم بریم به سمت بی واکنشی و کمک میکنه که ذهن ما آرومتر بشه. امواج ذهنی یعنی اون وریتی هایی که داریم، اینها در واقع انگار رفت و روب میشه با این تکنیک. پس یکی از تکنیک های ارزشمندیه که کمک میکنه اون ریتم امواج ذهنی شما بیاد به سمت اون آرامش و رفت و روب بشه. پس بنابراین میتونه روی حتی رفتار شما در قبال دیگران، در حالا مدیریت بحران، شرایطی که تو زندگی ایجاد میشه تاثیرگذار باشه. که مثلا اگه تو شرایط ناخوشایندی قرار بگیرید، واکنش‌های مناسب‌تر و صحیح‌تری رو از خودتون بروز بدید. حتی گفته میشه که میتونه به کیفیت خواب شما هم کمک بکنه. روی بحث اضطراب و استرس خیلی تاثیرگذار هستش و میتونه یک آرامش نسبی خوب و تقریبا پایدار رو به شما هدیه بکنه. خب حالا که اینقدر این تکنیک ارزشمنده و بیشتر باهاش آشنا شدیم، الان آماده بشید که با هم دیگه این تکنیک رو به طور عملی لول 1 رو تجربه کنیم. چون میخوایم لول 1 رو کار کنیم، همتون به پشت دراز بکشید. ساعد ها رو بذارید رو زمین، مهره به مهره تخت پشت رو رها کنید. میتونید یک بالش زیر سر و زیر رانتون هم استفاده کنید. اگه دوست داشتید یک رو اندازم روتون بندازید. یه جای راحت رو انتخاب کنید، یه جایی که آروم باشه، دمای محیط مناسب باشه، نور محیط ملایم باشه. آماده انجام تمرین آنتارمونا یا سکوت درون میشین. تمام وزن بدن رو به زمین بسپارید. پاها رو کمی از هم فاصله بدید. پنجه پاها رها به طرفین. دست ها کنار بدن با کمی فاصله، کف دست ها رو به سقف، چشم و دهان آرام بسته. توجه رو ببرید به رهایی تنتون. پس سر، کتف ها، پشت گردن، بین کتف ها، تخته پشتتون، گودی کمر، لنبرها، تمام پشت بدن کاملا رها. گردی صورت، پیشانی، ابروها، پلکها آرام بسته. گونه ها و گوش ها، بینی، لبها، خط بین لبها، دندان ها با فاصله، چانه و قبقب، قفسه سینه، فضای شکم، تمام روی بدن کاملا رها. حالا توجه رو ببرید به تنفستون. از دم و بازدمتون آگاه باشید. از ورود دم و خروج بازدم
در محدوده حفره‌های بینی آگاه باشید. این دم، این بازدم، دم و بازدم. حالا توجه رو ببرید به صداهای دور. دورترین صدایی که میتونید بشنوید رو شناسایی کنید. به دقت بشنوید. از بین صداهای دور، دورترین صدا رو بشنوید. قضاوتش نکنید، خوب و بد نکنید. فقط بشنوید. حالا صدای دور رو رها کنید. آگاهی رو بیارید به صداهای نزدیک. مثلا صداهای داخل اتاقتون. صداها رو بشنوید. قضاوت نکنید، خوب و بد نکنید. نزدیکترین صدا رو انتخاب کنید. بشنوید. صدا فقط صداست، نه خوبه و نه بده. حالا صدای نزدیک رو هم رها کنید. صداها رو کاملا رها می‌کنید. مجدداً آگاهی رو بیارید به تنفستون. از دم و بازدم هاتون آگاه باشید. ریتم تنفستون رو بررسی کنید. انگار آرامتر شده. حالا کم کم آگاهی رو دوباره به جسمتون برگردونید. از حس و حال تنتون آگاه باشید. بدن رو روی زمین حس کنید، پیدا کنید. به یاد بیارید که کجا دراز کشیدید، به چه نیتی. همینجا با هم تکنیک آنتارمونا یا سکوت درون رو به پایان میرسونیم. هریوم تات سات. خدا اینجاست. حرکت مختصری به نوک انگشتای دست و پاتون بدید. پس سر رو به طرفین بغلتونید. خیلی نرم، خیلی آرام. پاها رو از زانو خم کنید و خیلی آروم به پهلوی راست بغلتید. کمی صبر کنید. و اگر دوست دارین با فشار کف دست چپتون بلند شید، بنشینید، پالمینگ کنید. خوب دستا رو گرم کنید. بذارید روی چشماتون. چشم‌ها رو باز می‌کنیم، دستا رو کنار می‌زنیم و ناماسته. خوش آمدید به این جهان. براتون اینجا ویدئوی کامل راجا یوگا و مراحل 8 گانه‌اش و تفاوت مراقبه و مدیتیشن رو گذاشتیم. اینجا هم یوگا نیدرا که یکی از تکنیک‌های پراتیاهارا هست، فوایدش و تمرین عملیش. شاد و سلامت باشید.